بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. خب عزیزان، خیلیاتون پیام میگین که مثلا یه روش برای خیر و برکت و افزایش رزق و روزی بهتون بگم. یکی از مجربترین روش هایی که میتونین انجام بدین و این روش رو کلا سال یک بار بیشتر نمیشه انجام داد، یعنی یه تاریخ خاصی داره و این روش رو براتون در نظر گرفتم. حالا کسانی که دوست دارن میتونن انجام بدن، ولی یه نکته مهمی اینجاست. خیلی ها فکر میکنن بشینن توی خونه و تنبلی بکنن و دنبال کار و زندگی نرن، این روش ها بهشون جواب میده، در صورتی که اصلا این شکلی نیست عزیزان. کلا نباید تنبل باشی. منم از آدم تنبل اصلا خوشم نمیاد، یعنی عزیزترین کسم که برام باشه نهایت یک بار الا دو بار بهش بها بدم. میدونین اصلا از آدمی که بشینه توی خونه و منتظر از آسمون براش یه پولی بیفته من اصلا خوشم نمیاد. کلا طرف باید تلاش کنه، زحمت بکشه، دنبال کار بره، فکر زن و بچهش باشه، فکر خانوادهش باشه، فکر پدر مادر و فکر خودش باشه، فکر آینده‌ای. به هر حال ببین طرف داره زندگی میکنه، تا یه سنی باید تلاش خودشو بکنه. الان شرایط اقتصادی واقعا بده. این که بشینی توی خونه منتظر باشی از آسمون برات پولی بیفته، همچین اتفاق اصلا نمیفته. این که صبح تا شب دراز بکشی تو خونه، بری انواع و اقسام روش‌های متافیزیکی رو انجام بدی، بری انواع و اقسام ذکر بخونی، از صبح تا شب بشینی نماز بخونی، ببین پول از آسمون برات نمیفته عزیزان. یه اشتباهی که خیلی ها میکنن و هی میگن آقا یه روش بده من پولدار بشم، یه روش بده من پولدار بشم. آقا پولداری تو دست من نیست که عزیز من. شما باید خودت تلاش کنی یا یه شغلی رو پیدا بکنی، تو اون شغلت مثلا حرفه‌ای بشی، آموزش ببینی، تلاش پشت کار تا به نتیجه دلخواه برسی. حالا در کنارش یک سری روش‌های قرآنی انجام میشه برای خیر و برکت کارت که اونم شامل خیلی مسائله. این که شما بری سر یه کاری و سر مردم کلاه بذاری، یه وسیله‌ای که مثلا ارزونه شما بری 10 برابر روش بکشی به مردم بفروشی، خب هیچ وقت روش‌های قرآنی به تو جواب نمیدن. این پول اصلا حرومه که داره میاد توی زندگی و بعدها دیگه خدا داند چند سال بعدش چه گرفتاریایی برات پیش بیاد، یا برشکست میشی یا اینکه مثلا به طور بیماری یا اختلافات خانوادگی میفته توی زندگیت، چون پول حروم داری به دست میاری. و خیلی همش نشسته تو خونه هی میگه استاد من چیکار کنم، استاد من چیکار کنم، چرا رزق ندارم، چرا پول ندارم. آقا باید تلاش کنی، بعدی ذهن تو کار بندازی، ببینی به چه روشی میتونی یه کسب درآمدی بکنی. و الله عزیزان، اگر نشستی توی خونه، خوابیدی توی خونه، خب هیچ حرکتی انجام ندی، هیچ منبع درآمدی نداری و این دنیای فیزیکیه. شما باید بری کار کنی، تلاش کنی. در کنارش کارهای قرآنی فقط خیر و برکت کارتو زیادتر میکنه. بله، اگه مشتریت کمه مشتریات بیشتر میشن. اگر بیکاری و داری دنبال کار میگردی، مثلا هر روز بلند میشی میری بیرون از خونه، تلاش میکنی که یه شغلی رو پیدا بکنی، یا با دوست آشنا، حالا پدر مادر همسر مشورت میکنی که چه شغلی رو انجام بدی، خودت در تلاشی، در تکاپوی، روش‌های قرآنی کمکت میکنه، راهو برات باز میکنه. حتی روش‌های دیگه فرقی نمیکنه، راهو برات باز میکنه. ولی اینکه صبح تا شب بشینی تو خونه هیچ کاری انجام ندی. از این ور من خیلی ها رو دیدم طرف میره تو مباحث عرفانی و سیر سلوکی ولی زن و بچهش ازش راضی نیستن، داره بهشون بد میکنه، خشم داره، اصلا کار نمیکنه. صبح تا شب خوابیده تو خونه منتظر خدا براش از آسمون پول بفرسته، هیچ کاری انجام نمیده، منتظر مثلا یه معجزه‌ای براش پیش بیاد. خب آقا شما باید کار بگردی بچرخی. من اینو بارها قبلا گفتم.
حالا اون کسی که گوش شنوا نداره دوستان، اون دیگه مشکل خودشه. ما داریم میگیم جوونی که میشینی توی خونه شده 25 سالت 26 سالت هیچ منبع درآمدی نداری، واقعا میخوای چند سال دیگه چه کار بکنی؟ باید تلاش کنی. بسم الله، این همه روش هست. نبرین دنبال همستر و این دو بازی ها، این کدای مخفی رو روتون پیاده بکنن بیچاره کنین خودتونه. این همه روش های مختلف، فکرتو کار بنداز. این همه کار، این همه شغل، بالاخره فکرتو کار بنداز نسبت به اون درآمدی که میخوای. شما اول استارتتو بزن. اوایل درآمدت کمه، اشکال نداره، توکل به خدا کن، تلاش کن، پشت کار داشته باش، انشالله رزقت بیشتر میشه، برکت پولت بیشتر میشه، درآمدت بیشتر میشه، مشتریات بیشتر میشن. اگه نمیخوای بری تو شرکت یا کارخونه کار کنی، متوجهین؟ این که بشینی بگی میاد، اصلا نمیاد دوست عزیز. این که فکر کنی یه نفر میاد در خونت میزنه بهت میگه آقا بیا ببرم سر کار، اصلا همچین چیزی نیست. این که فکر کنی یکی بیاد در خونت رو بزنه بهت بگه بیا به این روش کار رو انجام بده، همچین چیزی نیست. حالا شما از صبح تا شب بشین تو خونه، چی میدونم، تمرینات متافیزیکی انجام بده، کارهای عرفانی انجام بده، این دیگه به تلاش خودت بستگی داره. حالا این روشی هم که من میخوام بگم، این روش هم همین شکله. اینجوری نیست که از آسمون برات پول بیفته. اینجوری هم نیست که بیا کسی در خونت بهت بگه فلان بیا این پول، بیا این شغل، بیا این کار، بیا برو این روش انجام بده. هرچند باور کنید تو همین دنیای مجازی من به خیلی ها روش های مختلفی رو گفتم، راهکار بهش دادم، آقا بیا برو این کار انجام بده، مطمئن باش بعد چند ماه دیگه به درآمد خوبی میرسی. ولی انجام نمیده. دوباره بعد چند ماه استاد تو رو خدا تو رو قرآن تو رو فلان، هی قسم عزت نفسش رو هی میاره پایین. یه روش دیگه به من میگه، دوباره یه کار دیگه بهش میگه آقا بیا برو خرید و فروش همچین کاری رو انجام بده، از اینجا بخر به فلانجا ببر بفروش، دیگه از این بهتر میخوای؟ باز طرف انجام نمیده. پس تنبلی یه مشکل، یه بیماریه و خواهشن دنبال بهونه نباشن. کسایی که ورود میکنیم به مباحث عرفانی، کسایی که ورود میکنیم به مباحث متافیزیکی ماورایی، اصلا پول برات از آسمون نمیاد. اینو دیگه من دارم برای آخرین بار میگم و خیلی از مسائل مهمه تو این قضیه. این که زن و بچه‌ت ازت راضی باشن. وقتی زنت راضی نیست، داره پشت سرت گریه میکنه، دلش شکندی و هزار تا نفرین، بعضی خود نفرین میکنن، بعضی همسراشون یا بچه‌هاشون رو نفرین میکنن، داریم میبینیم تو جامعه. خب معلومه که به جایی نمیرسی. این که از صبح بخوابی تا شب، معلومه به جایی نمیرسی. مثل یه بنده خدایی بود هی به من میگفت من کارگیرم نمیاد، من اگر ماهی 5 میلیونم بهم بدن خدا رو شکر میکنم. بهش گفتم آقا بیا برو فلان شهرک صنعتی، حداقل در روز 20 تا کارگر میخوام توی شهرک صنعتی، برو کار پیدا کن کار کن. همین ما بهش گفتیم، خب نرفت. آخر صاحب میگفت کدوم ذکر بگم، چه کار بکنم؟ گفتم آقا تو باید بری تلاش کنی. تو وقتی خود نمیری تا این شهرک صنعتیه، حالا ما ذکرم بهت بگیم چه به دردت میخوره. دنیای فیزیکیه، باید یه عملی انجام بدی، خداوند برات راهو باز میکنه. شاید خدا برای شما یه کاری رو در نظر گرفته. خب شما اول باید، مثال دارم میزنم، شما اول باید بیای توی شهرک صنعتیه 3 ماه 4 ماه کار کنی با حقوق کم، ولی سر این کار با یه شخصی آشنا میشی و اون شخص یه پیشنهاد کاری به تو میده، میری یه جای دیگه، اونجا یهو با یه حقوق زیاد یا با یه درآمد زیادی شروع میکنی به اون چیزی که میخوای میرسی. و این همش لازمش از تو حرکت، از خدا برکت. لازمش اینه و حرکت کنی و تلاش کنی. اینقدر پیام میده طرف هیچ کاری انجام نمیده، هی میگه یه روش بگو من رزقم زیاد شه. چه روشی بهت بگم؟ بعد خودت هیچ تلاشی نمیکنی. حالا اونایی که زیاد تلاش میکنن ولی به نتیجه نمیرسن،
یا برن برای خودشون عقیقه بزنن یا همین روشایی که میگیم و انجام بدن، مثل این کلیپ. مطمئن باش به نتیجه میرسی 100%. اگر تلاش میکنی، اگه آره هر روز داری میری دنبال کار میگردی، به همه سپردی، فکر میکنی تو این دور زمونه چه کاری خوب انجام بدی به یه درآمدی برسی، درآمدهای واقعی، نه مثل همستر، نه مثل خیلی چیزای دیگه تو این برنامه‌های ترید و این مسائل این چنینی که رسیدن بهشون لازمش از دست دادن تمام زندگیته که شاید یه قرون گیرت بیاد یا نیاد، خودتو بری درگیر کدای مخفی و پنهان این مسائل بکنی. نه، اینا رو من نمیگم. این که آقا فکر کنی، مشورت کنی با چند نفر، الان جامعه چه چیزی رو میپذیره، توی اون ورود کنی، آموزش ببینی، تلاش کنی، با 4 نفر آشنا بشی، مشورت کنی، انشالله نتیجه بگیری. ولی این که از صبح تا شب بخوابی، بشینی اینجوری دستات هم بگیری، مراقبه انجام بدی، هیچی توش نیست. والله این که صبح تا شب بشینی مثلا نماز بخونی، انواع و اقسام نماز مستحبی رو بخونی، انواع و اقسام ختم و چله مختلف ورداری، از خونت هم در نیای، آفتاب و مهتاب هم نبینتت، از لحاظ مالی هیچ پیشرفتی نمی کنی عزیز من. این که حالا داری تلاش هم میکنی، ولی اگر مجردی، پدر مادر ازت شاکی، همسایه ازت شاکی، متأهلی مثلا همسرت ازت شاکیه، بچه ها شاکیان، مطمئن باش باز به نتیجه نمیرسی. نمیشه که تو دل 100 نفر رو دل چند نفر، اون کسی که بهش مسئولیت داری دلشو بشکنی، بعد از اون بر بخوای مثلا رزق و روزیت هم زیاد شه، یعنی برکت بیاد تو زندگی. رزق و روزی دست خداست، اینو بدونید. و خداوندم میگه از تو حرکت از من برکت. تموم شد و رفت. این راهکارهایی که داده میشه فقط برای کساییه که حرکت میکنن ولی برکتی در زندگیشون نیست. این روشا رو میگیم که انشالله اون برکت به زندگیش بیاد، راه برایش صاف بشه، خداوند راه برای صاف کنه، رزقش بیشتر بشه. یکی از بهترین روشا برای افزایش رزق و روزی استغفاره، یعنی هر روز استغفار کنی. یکی دیگه از بهترین روشاش شکرگزاریه، هر روز شکرگزار باشی، ولی نه فقط بشینی تو خونه شکرگزاری کنی. تو رو خدا من نمیدونم چرا بعضی اینا رو اشتباه میگیرن، قضیه رو چرا اینا رو برعکس متوجه میشن. نه که از صبح بیدار بشی شکرگزاری کنی تا شب بعد بخوابی، بعض زن و بچه‌ت یه لقمه نون نداشته باشن بخورن و هیچ تلاشی نکنی. درد اینجاست که هیچ تلاشی نکنی، این بده. خب این روشی که میخوام بهتون بگم یکی از مجربترین و بهترین روشای که اکثر عرفا، سالکین، عالمین این روش رو توصیه کردن و در سال فقط 1 بار انجام میشه. بسیار قویه، بسیار قویه، بسیار مجربه. بازم میگم تلاش باید در کنارش باشه، خودسازی در کنارش باشه، انشالله به نتیجه میرسی. این روش به این شکله. عید قربان مثلا امروز که عید قربونه، عیدتون هم مبارک، انشالله همیشه سلامت و شاد باشین. امروز که عید قربانه، فرداش باید این کار رو انجام بدیم. به این شکله شما روزی 110 بار باید سوره عادیات رو بخونی. 110 بار، روزی 110 بار. حالا 110 بار اگه بخوای پشت سر هم بخونی نیم ساعت وقت میبره. اگه بخوای، چون سوره کوتاه کوچیکیه، اگه بخوای نه تقسیم بندیش بکنی در طول روز، میتونی تقسیم بر 5 بکنی که هر نوبت 22 بار بخونی. 5 بار، 22 بار، 22 بار، 22 بار، همینجور 5 بار در طول روزت کامل تا شب شده 110 بار. خب سوره عادیات روزی 110 بار به مدت 7 روز. دقیقاً 7 روز باید این کار انجام بدی. بعد تو این 7 روز هر روز یه دونه نون باید کرامت بدی، یعنی یه دونه نون به نیت خیر و برکت و این ختمی که داری انجام میدی به مستمند. حالا اگر وضعت خوبه داری یه دونه ساندویچ یا یه پرس غذا بده.
اگر نه در همون حد یه دونه نون، بیشتر هم نمیخواد. همون یه دونه نون هم نداری، یه شیرینی، یه شکلات از این کوچولوها، یه دونه از اینا هر روز یه دونه بده به یه بچه‌ای. غریبه، نه بچه خودت، غریبه، به نیت کرامت این ختمی که توی این 7 روز داری انجام میدی. خیر و برکت به زندگیتون میاره، به شغلت، به کارت افزایش میده رزق و روزیتو و بسیار بسیار مجرب و عالیه. و مطمئن باشین اکثر عرفا این روش رو یک بار تو طول زندگیشون انجام دادن و خیلی قویه، خیلی قویه. ولی بازم میگم به شرطی که تلاش کنی و نفرین زن و بچت دنبالت نباشه، تلاش کنی، زحمت بکشی، دنبال پول حلال باشی، نه فکر و ذهنت فقط کلاهبرداری باشه. صبح که بیدار میشی من سر کی کلاه بذارم، چه کار کنم، با آبروی کی بازی کنم یه پولی بیاد دستم، سر کی کلاه بذارم، کیو پیدا بکنم این وسیله‌مو بهش بندازم. اینطوری نه، تو خط تاریکی اصلا شیاطینه، به ربطی به مثال نور نداره. این روش هم بهش جواب نمیده. انشالله موفق باشین. پس بازم میگم از تو حرکت، از خدا برکت. و تلاش کنی، مشورت کن، آموزش ببین، بیگدار با آب نزن، آموزش ببین، ای دست و دست هم نکن. بعضی هم که دارن آموزش میبینن اینقدر طولش میدن تا پیر بشی، تا اصلا اون روشه دیگه کلا بره. زیادم کش ندین یا قضیه رو، سری کار انجام بدید. توکل به خدا. انشالله که موفق میشین توی زندگیتون، حالا چه مباحث برکتی باشه چه مباحث عرفانی باشه. مهم اینه تلاش کنی، زحمت بکشی، اطرافیانت ازت راضی باشن. اصل و اساس مباحث عرفانی خودسازیه. تو وقتی زنت ازت راضی نیست یعنی خودسازیت مشکل داره. وقتی مادرت ازت راضی نیست یعنی خودسازیت مشکل داره. یعنی هنوز پله اولو نرفتی بالا. اینو بدونین عزیزان. فکر نکنین میشینی صبح تا شب مراقبه انجام میدی، ذکر میگی فلان، پیش خدا نزدیک شدی. نه عزیز من، اصلا همچین چیزی نیست. کی بهت گفته یه حرفا رو؟ نه، باید ازت راضی باشن. پدر مادر راضی باشه، زن و بچت راضی باشه، همسرت راضی باشه. و بعد یواش یواش دیگه مثلا میشه همسایه، اهل محل دیگه افتاده میشی، یه آدم خاکی و افتاده اصطلاحا میشی. کاری با کاری کسی نداری، سر تو لایک خودته. و برای درآمد زندگیت هم تلاش میکنی. زندگی سختی های خودشو داره و روزگار هر چی بگذره سخت و سخت و سخت و سخت‌تر میشه. و من واقعا تعجب میکنم بعضی از جوانایی که مثلا 25 سالشه 30 سالشه هنوز نشسته تو خونه. بابا یه کاری بکن، یه حرکتی بزن، چی میدونم یه صندوق بردار بذار سر کوچه، 4 تا پاکت سیگار بذار روش بفروش، آدمس بفروش، یه کاری بکن. خودت این جسم تنبل بار نیارید. والله خدا رزق و روزی همه رو گذاشته. وقتی نمیری دنبالش خب هیچ، این مشکله. باید بری دنبالش. رزق و روزیت هست، باید برو بگیرش، برو به دستش بیار. در کنارش همین کارا رو انجام بده، انشالله موفق بشی. اون کسایی هست بعضی از کامنت میدن، مثلا طرف میگه آقا من برشکست شدم یا دارم برشکست میشم. ببینیم بهترین راه اینه که یه عقیقه برای خودت انجام بدی، یه قربونی در راه خدا بکن برای دفع شر و بلا و اینکه برشکست نشی. اینو به کلام بیار و اون قربونی که انجام میدی باید ببری بین فقرا پخش بکنی، بین مستمندین، یا حالا قشر کارگر، نه حالا فقیر و مستمند، نه قشر کارگر. آدم زحمت کشیه، صبح تا شب داره بنایی میکنه، گچکاری میکنه. خب این باید بری اون گوشت رو به اون بدی، خدا هم بهت نگاه میکنه، از این برشکستیت رد میشی انشالله به امید خدا. البته همش دست خداست، حالا خدا اون چه چیزی رو برای اون شخص در نظر گرفته. ولی راهی که به ما داده این روشه که حالا ما از اساتیدمون یاد گرفتیم و اومده جلو، این روشه. انشالله که موفق باشین. یه نکته دیگه، من تو کلیپ قبلی ابطال سحری که دادم، تو اون ابطال سحره
گفتم یه دونه برگ بو بندازین تو آب و گلاب. خب اون برگ بو رو نمیخواد بخورید، اون برگ بو رو از تو آب و گلاب در بیار، بذاری زیر گلدونت یا مثلا زیر یه درختی. چال نکنین ها، دفنش نکنین زیر خاک، نه، بذاری زیر یه درختی ولش کن. ایشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه، عیدتون هم مبارک. ایشالله هرچی از خدا میخوایم بهتون بده. یا علی.